در آن روز به همراه پیامبر برای خرید لباسی در خور گرمای تابستان به بازار رفته بودیم. پیامبر مقابل حجره ایستاد و فرمود: سلام بر شما، پیراهنی میخواهم در خور این فست که بتوان آن را در میهمانی هم استفاده نمود. فروشنده بلافاصله لباسی گران قیمت و اعلی به ایشان نشان داد. رسول خدا فرمودند: لباسی میخواهم که بشود با 4 درهم آن را خرید. این لباس بسیار گران قیمت است، لطف کنید و لباسی ساده تر بیاورید. اگر رسول خدا اجازه میفرمایند، پیشنهاد کنم آن لباسی را که هم بسیار خوش رنگ است و بسیار ساده اندازه کنیم. در آن لحظه پیامبر صدای گریه کودکی را شنید و به فکر فرو رفت. ایشان درنگ نکرد و نزد آن دختر بچه رفت و علت را جویا شد. پیامبر با چهره آرام به کودک می نگریست. دخترک محو تماشای آن صورت مهربان شد و گریه را فراموش کرد. ای دختر، پیامبر خدا حلال مشکلات است. دخترک گفت: من کنیز خانه آن سوی بازارم که خانم آن خانه مرا 4 درهم داد تا وسایل میهمانی را مهیا سازم، اما اکنون آن 4 درهم را گم کردم. ای پیامبر، مرا رخصت دهید تا به منزل بازگردم و برای دخترک سبزیجات و میوه بیاورم. اما پیامبر فرمودند: هر چه زودتر دخترک به خانه بازگردد بهتر است. ای رسول خدا، اکنون چگونه میخواهید آن لباس 4 درهمی را خریداری نمایید؟ ایشان فرمودند: لباسی ارزانتر خواهم خرید. در آن حال دخترک به مراد خود رسید. پیامبر نیز تنها با 2 درهم لباسی معمولی و ساده خریداری نمود. آه خدای من، در این بازار پر رفت آمد کسی نیست که حال مرا دریابد. مردم چه لباس های رنگارنگی پوشیدند در حالی که من لباسی ژنده بر تن دارم. پسرم رخت دامادی می خواهد و من ندارم، چگونه برایش تهیه کنم؟ پیامبر به من فرمود: این لباس را به آن مرد بده چون او سزاوارتر است. پیرمرد سخت منقلب شده بود، با گریه از پیامبر تشکر می کرد و می گفت: حرف دل مرا چگونه خواندی یا رسول الله؟ پیامبر فرمودند: این لباس از آن توست، به خدا سوگند اگر لباسی بهتر داشتم آن را هم به تو می بخشیدم. دخترک بار دیگر به نزدیک پیامبر آمد و گفت: اکنون که به منزل بازگردم دروغ نخواهم گفت، اما خانم خانه به خاطر گم کردن 4 درهم مرا تنبیه خواهد کرد. اگر به شفاعت من بیایید بسیار تشکر میکنم. به پیامبر گفتم: این دخترک نمیداند که شما چه مشغله ای دارید. و پیامبر با لحنی مهربان فرمودند: شفاعت این دختر از هر کار دیگری بر من واجب تر است، بهتر است همراه باشم. پیامبر فرمودند: سلام بر خانم این خانه، ما را ببخشید که سرزده به اینجا آمدیم. کنیز شما دخترک پاک و راستگویی است،
و از آن رو نمیخواهد برای گم کردن چهار درهمی که شما به او داده اید دروغ بگوید. من و یکی از یارانم آمده ایم تا شفاعت او را بکنیم و بخواهیم که او را ببخشایید. خانم خانه که سخت خجل شده بود در را گشود و تعارف کرد که این خانه و هرچه در آن است از آن شماست. پیامبر فرمودند همه در مقابل خدا یکسانند مگر آن کس که با تقواتر باشد، که هم خدا او را دوست دارد و هم بنده خدا از معاشرت با او خرسند است.